دوستان حتما واسهتون سوال پیش اومده که آیا الان چه تنهایی این موقع شاهد بارش برف هست. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو الان ساعت 2:40 شبه و یه لحظه نگاه کردم دیدم هوا بارونیه و واقعا لذت بردم. گفتم هوای پیاده روی کردن و قدم زدن. یه سردارن حتما واسهتون سوال پیش اومده که آیا الان چه تنهایی این موقع شب داری قدم میزنی واسهت خطرناک نیست؟ نه دوستان، این شهر کوچیکیه، همه همدیگه رو میشناسن و تا به حال اتفاقی برای کسی نیفتاده و درسته حالا درگیری‌هایی وجود دارن بین طایفه ها، ولی خب مردم عادی که رفت آمد میکنن، قدم زنی میکنن، اتفاق خاصی واسه شون نمیفته و امنیت کامل برقراره. به غیر از اینا پلیس هم داخل شهر موقع شب جایزنی میکنه و امنیت شهر رو بررسی میکنه. سوار ماشین بشیم و به سمت مدرسه حرکت کنیم. سردش برز خطری میمونه جانم شاهد بارش برف هستیم.
دیگه چه؟ شاهد برفی. پس ما چیکار داره کل داریم با سردش بیرونی بیا. پس ایسه این برفی زنه لردگون برف میزنه. یالا سلام. بازی صبح خیر. خسته نباش. خوبی؟ قربونت ازم. سلام درود. وای خدا. حالی که نمی هوا به لذت خدمت شما دوستان عزیز. راستش تازه ابوالفضل بهم زنگ زد و گفت که مریض حال هستم و کسی هم داخل خونه نیست که منو به بیمارستان ببری. بخاطر همین میخوام ابوالفضل به بیمارستان ببرم و تا حالش بهتر بشه. و خدا رو شکر امروز هم استراحت خوبی کردم و فردا هم مدارس تعطیل هستن و میتونم فردا هم به استراحتم اضافه کنم. ممنونم از اینکه اینقدر نگران حال بنده هستیم و این ممنون میشم تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. ما بریم سراغ ابوالفضل و با خودمون ببریمش بیمارستان. ابو co to ابو؟ ها؟ سرما خورده ای چیز خاصی نی. الان پزشک هم مقداری دارو بهش داده. داخل نسخه نوشته باید داخل داروخونه اونا رو خریداری کنه. راستی امروز هم یادم رفت هزار خونه رو پرداخت کنم.
بهتری؟ این necdeş بیشتر درد کنه. اون سر من نبندیم بوی سر من بوی. خسته نبود. نه، ساس ببین ساس بزن سرش. راستش. Yine misin? Yine misin? Yine misin? Bunu verdi bala. دوران ما مردم. قربونت. دوران جان. قربونت دمت. دستان عزیز قربونت عزیز. قربونت عزیز. بتمنى ما لیگو. قربونت دست دهنه که ما راستی سر داشت. خداحافظ عزیزم. من زنگ زیگاش شم آماده کردم و بیا خونم از بی زمه یه خواه میوانی هر داری سیمون خود پرتقال و لیمو شیرین یه 2 کیلو پرتقال بینه 1 کیلو لیمو شیرین بینه جله بیزمه 1 کیلو هم یا 1 کیلو و نیم 2 کیلو هم سیب بین عزیز ها ها قرمز یا سفید سفید بینی بهتر نیست قربونت ممنون تشکر چند دادم؟ 76 79 99
دستتون درد. آقا دست در نکنه. خیلی ممنون. باز آزاد. خداحافظ. اینم از شهر سردشت یا بگم روستای سردشت. این تا شیشه ماشین قد کثیف شده. درس خوندی؟ اوه خستم از این ساعتی سریه ها؟ یا؟ چی سیست؟ خراب بشردم تنظیمات چه خراب چه؟ ساعت چند دارم؟ 9:52 دقیقه 9:52 دارم؟ خب یه 30 آخری 23 تمی سری؟ 9:53 دقیقه تمی سری؟ 53 9:53 دارم ای خدا جمعی سری بابا تو چی این درس خونم؟ من اینطوری طبیعت رو بی؟ ها؟ خوب ای زد چه خندی؟ هیچ صحبت تعطیلی من احتمال زیاد صبح بمونیم تو بایم تو داخلش دیره نمونم خانه شهر ها؟ همون داشته قبلا رفتیم بوزی شد ها؟ کشت اومد؟ ساعت چند؟ Siz bugün? نه Göt hastam. منم اونیمو خیلی سلام حالا پشت صحنه حسن تعداد افرادی که سیلی کنه ولی خب حق فیلم برداری ازشونه نه دوستش دارم من دیوانه بخون نخیلی نمی دبول دونی بخون نه بخواد بخون یه شیری بخون هر شیرشی دونی بخون لری بویه این بویه عاشقم سیتیه دل باقیم سیمیرت نازی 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 دور بسازی نازی زور تشدی در کورش کش شازده رازیش کن نه اول بخون خوب کنی سمعت همینو بخون اما شنو؟ عاشقم عاشقم سیتیه دل
باخته اون سیمینش ای خدایی بالای سری کن قسمتم خندیدنش نازی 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 توتی خیلی سازی نازی تشدی لکورش کن شازدی لاجورش کن میگه دادا حفظ نخون و یعنی بخون نوسیتون بخونم ها؟ نه خود بخون خود الان خواهرزاده میخوام بخونی بخون قشنگ بخون قشنگ مشه نونی هریا نونی نیما اینو بازو باشه اینم با بتایی پهنش کنی Il avait un peu plus ensuite. Tu le chéris toi? Deux téléphone, deux dossiers. J'ai dit non. Bien, bien. بیا نازیش بجا بسته؟ تا بخری؟ بسته؟ میخریدو؟ میخرید؟ چه پیامال بیننده نیما بخورم؟ ماما میخوام برم خواسته
Ama şimdi buraya kuramıyorum. نه خاموش شد دیگه، خاموش شد. بله برای واسه سرد شده. آها. دوستان اینقدر مه‌آلود شده هوا که من نمیتونم 5 متری جلوتر از خودمو ببینم. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. من در ویدیو قبلی درباره تبعیض بین زن و مرد حرف زدم که این ویدیو واکنش‌هایی رو به همراه داشت. تعدادی از شما دوستان عزیز من رو متهم به دروغگویی کردین و گفتین که واقعیت‌های ایران رو بیان نمی‌کنیم. من هیچ دلیلی نمی‌بینم که دروغی درباره فرهنگ ایران و مردم ایران به شما دوستان عزیز بگم و برخلاف سایر کانال‌های اشاری سعی می‌کنم که یک واقعیت کامل هرچند که تلخ باشه رو به شما دوستان عزیز بگم. به قول معروف حقیقت تلخ بهتر از یک دروغ شیرینه. حالا برسیم به این که تمامی ویدیوهای من و حرفهای من مختص تمام مردم ایران نیست و بیشتر روی مردم عشایر و روستاها اشاره داره. چیزی رو که میخواستم به شما دوستان عزیز در این ویدیو بگم اینه که متاسفانه به خاطر کمبود امکانات و نبود شغل مناسب و کافی در مناطق عشایری و روستایی زبانهای کشور مجبور به کارهای خطرناکی میشن. طی سالیان اخیر تعداد زیادی از زبانهای شهرستان لردگان و عشایر جان خودشون رو از دست دادن. اکثر این زبانها راننده هایی بودن که با ماشین خودشون از استانهای جنوبی مثل استان بوشهر و استان بندرعباس کالاهای قاچاقی رو که از طریق دریا وارد این استانها شده بودن رو به استان تهران و اصفهان می بردن و به دلیل اینکه این کالاها قاچاق بودن ماموران انتظامی در زاده‌ها این افراد این زبانها رو تعقیب میکنه که متاسفانه باعث کشته شدن این زبانها در اثر تصادف میشن و دستمزد چنین کار خطرناکی واقعا کمه.
حدود 1000 کیلومتر باید طی بشه تا به استان بندرعباس برسن و 1500 کیلومتر از اون ور به استان تهران سفر کنن که یعنی حدود 2500 کیلومتر رو طی میکنن فقط به خاطر 80 دلار. سه روز پیش یک زبان بیگناهی که به خاطر همین کمبود امکانات در منطقه مجبور به انتخاب این شغل شده بود، عین رانندگی تصادف میکنه و میمیره. زبانی که 1 سال از من کوچیک‌تر بود. من نمیخوام در مورد سیاست حرف بزنم، ولی این وقایع رو چی میبینم نمیتونم زیر خودم رو بگیرم. همین روستای سردشت و روستای دودرا دارای چاه‌های نفت هستند که دولت ایران زیرساخت‌های مناسبی رو برای این روستاها تهیه نمی‌کنند که جوان‌ها بتونن داخل همین منطقه مشغول به کار بشن و با جون خودشون بازی نکنن. حالا بعضی از زمانهای عشایر کلاً از منطقه خارج میشن و به سایر استان‌ها و شهرها میرن که الان دلایل این مهاجرت رو هم بهتون میگم. و این رو هم بگم دیروز وقتی داخل کافه نشسته بودم، صاحب کافه یک خبر تلخی رو دوباره به من داد که یکی از رفیقاش که این کالاها رو جابجا می‌کرد تصادف کرد و میمیره. یعنی در هر هفته 1 نفر از این زبانهای این شهرستان به خاطر کمبود امکانات کشته میشه. و کاش مسئولین کشور به جای این که به فکر جیب خودشون باشن، به فکر مردم کشور خودشون باشن. یک اختلاس بسیار بزرگی در ایران صورت گرفت. یکی از اختلاس ها که به واسطه این اختلاس هزاران میلیارد تومان از ایران ربوده شد. و اگر همین پول رو برای مردم ایران هزینه می کردن، هیچ فقیری داخل ایران وجود نداشت. هیچ زبانی آرزو به دل نمی مرد. هیچ زبانی مجرد و ناکام از دنیا نمی رفت. ازدواج برای زبانهای ایرانی الان شده آرزو. الان با اینکه همه زبانهای ایرانی دوست دارن حس پدر شدن رو تجربه کنن، ولی میترسن که یک نسل فقیر تحویل جامعه بدن و میترسن که بچه خودشون مثل خودشون اذیت شن. و بازم ببخشید که من دوباره احساساتی شدم.
ولی این چیزایی که من میگم حقیقت ایران است. ایران مانند هر کشوری هم رسم و رسوم خوبی داره و هم رسم و رسوم بسیار بد که متاسفانه در حال حاضر رسم و رسومات بد بیشتر شدند و قانون‌های بسیار بد. حالا برسیم به دلایل مهاجرت. دلایل مهاجرت جوانان از روستاها به شهرها. الف یا همون دلیل اول دلیل اقتصادی هستش. بسیاری از روستاها ظرفیت محدودی برای ایجاد مشاغل پایدار دارند، به ویژه برای جوانانی که تحصیلات بالاتری دارند. درآمد بسیار پایین. کشاورزی و دامداری که اغلب منابع اصلی درآمد در روستاها هستند، به دلیل مشکلاتی مانند تغییرات اقلیمی و نبود حمایت‌های مالی سوددهی کافی ندارند. متاسفانه سال به سال خشکسالی در ایران داره بدتر میشه و بارش‌های برف و باران واقعا کمتر شده نسبت به سالهای گذشته. امسال نسبت به سال گذشته مقدار بارش باران کاهش چشمگیری داشته. تمایل به زندگی بهتر. شهرها به عنوان مراکز اقتصادی جذابتر، امید به درآمد بیشتر و کیفیت زندگی بهتر را فراهم می‌کنند. حالا دلایل آموزشی رو هم بهتون بگم. کمبود امکانات آموزشی. در بسیاری از مناطق روستایی مدارس تنها تا مقطع ابتدایی یا متوسطه وجود دارد و جوانان برای ادامه تحصیل مجبور به مهاجرت می شوند. مثلا جایی که من تدریس می کنم، روستایی که من تدریس می کنم، دخترها بعد از اینکه ابتدایی رو میخونن اکثر اونها ترک تحصیل میکنن به خاطر اینه که مدرسه‌ای وجود نداره که در اون مقطع متوسطه رو تحصیل کنن و درس بخونن. کیفیت پایین آموزش، نبود معلمان متخصص و امکانات آموزشی مدرن در روستاها باعث می شود جوانان به شهرها برای دریافت آموزش بهتر روی بیاورند. حالا اگر معلمان هم هر چقدر چه دانش داشته باشند، وقتی که امکاناتی داخل مدرسه وجود نداشته باشند نمیتونن اونجوری که انتظار دارن و توقع دارن تدریس کنند و کیفیت آموزش به شدت پایین میاد. دلایل اجتماعی و فرهنگی. فشار سنت ها. برخی جوانان به دلیل محدودیت های سنتی و فرهنگی روستاها مانند ازدواج اجباری یا نبود آزادی های اجتماعی به شهرها مهاجرت می کنند. جاذبه های فرهنگی شهر. امکانات تفریحی فرهنگی و اجتماعی شهرها جذابیت زیادی برای جوانان دارد. پیشرفت فناوری و ارتباطات. با گسترش اینترنت و رسانه‌های اجتماعی جوانان روستایی بیشتر با سبک زندگی شهری آشنا می‌شوند و تمایل به مهاجرت در آنها افزایش می‌یابد.
دوستان واقعا وقتی به وضعیت مملکتم فکر میکنم، به وضعیت زبانهایی مثل خودم فکر میکنم، عصبانی و ناراحت میشم. و دوستان حالا چند تا از سوالات شما دوستان عزیز رو بخونم و رفع زحمت کنم. آیا در ایران انتخابات برگزار میکنند؟ آیا احزاب سیاسی وجود دارد؟ بله، در ایران هم برای تعیین رئیس جمهور و هم نمایندگان مجلس شهرها و شهرستانها انتخابات وجود داره و در ایران حزب اصولگرا و حزب اصلاح طلب دو حزب سیاسی بسیار معروف و قدرتمند در ایران هستند که در حال حاضر حزب اصلاح طلب قدرت رو در دست گرفتن و آقای پزشکیان که رئیس جمهور ایران هستش جزء حزب اصلاح طلب هستند. دوست دارم بدانم برای زرد شدن برنج چه چیزی در برنج میریزند؟ خب حالا من این سوال رو زمانی خوندم که داخل خونه خواهرم بودم و ازش پرسیدم و گفت برای اینکه برنج ها زرد بشن از زعفران استفاده میکنن. امران، یک سوال در مورد ازدواج موقت دارم. اگر ازدواج با چنین زنی بیش از 1 هفته طول بکشد به احتمال زیاد باردار می شود و به احتمال زیاد فرزند را رها می کند. می خواهم بپرسم آیا در ایران یتیمخانه‌ای وجود دارد که در آن کودکان رها شده توسط زنان غیر مسئول تربیت شود؟ بله، وجود داره. در ایران یتیمخانه‌هایی وجود دارند که بچه‌های بدون سرپرست و بد سرپرست در اونجا میتونن تا سن 18 سالگی زندگی کنن و از اونا مراقبت کنن. فیلتر شکن چیست؟ این لبخندی که روی لب من الان دیدین لبخند تلخی بود و این لبخند به خاطر این بود که جاهایی از دنیا هستن که معنی فیلتر شکن رو نمیدونن و آزادانه دارن زندگی میکنن، ولی داخل ایران مردم محدود شدن و باید برای اینکه به دنیای بیرون از کشور دسترسی داشته باشن باید از برنامه استفاده کنن که بتونن این محدودیت ها رو دور بزنن. فیلتر شکن یک اپلیکیشنی هستش که به واسطه اون میتونیم محدودیت هایی که توسط دولت تعیین شده رو دور بزنیم. و جالبش هم اینجاست که همه سیاستمداران از همین فیلتر شکن ها استفاده میکنن و داخل برنامه های اپلیکیشن هایی که خودشون اونها رو فیلتر کردن اکانت مجازی دارن.
امران میشه برای من توضیح بدی که توی کشورت طایفه چیه؟ طایفه تعداد زیادی از مردم که نسبت فامیلی با هم دارن طایفه نامیده میشن. مثلا طایفه حسین پور که بیش از 10,000 نفر جمعیت داره و به غیر از طایفه حسین پور چند طایفه دیگری مثل طایفه ساتی، طایفه خالدی و طایفه جلیلی وجود داره. خب دوستان، حالا ببخشید من امشب نتونستم به تعداد سوالات بیشتری پاسخ بدم، چون واقعا از لحاظ روحی یک ذره ضعیف شدم. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشیم. دوستتون دارم و خدا نگهدارتون.